9 ژانویه سال 2017 بعد از اینکه رستوران چینی انگ تعطیل شد، لیانگ ژائو و همسرش مینگ مینگ چن، صاحبای رستوران، بعد از یه روز کاری سخت و طاقت فرسا متوجه شدن دختر 5 سالشون اشلی که توی اتاق پشتی رستوران خوابیده بود گم شده. Jackson Township Police. Hi, yes, I need some help. Okay, where are you at? 4924 Portage Street. 4924 Portage? Yeah. Okay, what's going on? I can't find my daughter. Okay, how old is she? 5. She just turned 5. Jojo, stop it. Okay, and you're at Ames? Thanks, yeah. Quiet. When's the last time you seen her? This afternoon, probably. Around what time? 3, maybe 4. So you haven't seen her in 5 hours? You saw her at 5? What was she wearing? Oh, okay. What? What was she wearing? She's wearing a purple winter coat. I don't know what those things are called, but they're not jeans. They're like, Like leggings? Yeah. What color were they? Grayish. Okay, and you haven't seen her in 5 hours? About, yeah. I mean, she was there sleeping. I mean, you know. Where was she sleeping at? In the restaurant? Yeah. She was sleeping there, and I picked up my older daughter from school. We all saw her sleeping there. So, and you know, we went to work, and you know, we let her sleep. We got busy, and then after it got busy, you know, we started cleaning up, and then you know, we opened the door and she's not here. Hold on 1 second, okay? Okay, sir, what's your name? Liang Zhao. نورث کانتون شهری آروم با حدود 17,000 نفر جمعیت در شمال شرقی ایالت اوهایو است. شهری که بیشتر به محله‌های خانوادگی، مدارس و فضاهای آرومش شناخته میشه. تابستونای گرم و مرطوب داره و زمستوناش هم سرد و ابری و پوشیده از برفن. توی ماه ژانویه، یعنی همون زمانی که اشلی ناپدید شد، دمای هوای این شهر به 0 یا حتی بعضی وقتا پایین‌تر از 0 درجه سانتیگراد میرسه و بادهای سرد زمستونی توی خیابونای شهر سوزه میکشن. خانواده ژائو از نظر مالی وضعیت بدی نداشتن. اونا صاحب رستوران خودشون بودن و زندگی نسبتاً باثباتی هم داشتن. اما خب اداره کردن یه رستوران کار ساده‌ای نیست. ساعتهای طولانی روی پا ایستادن، رسیدگی به مشتری‌ها، آماده کردن غذاها، مدیریت هزینه‌ها و استرسی که هر روز با خودش میاره بخش جدای ناپذیر زندگی روزمره اونا بود. علاوه بر اینکه اونا 7 روز هفته و بدون تعطیلی سخت کار میکردن و اونا باید از 2 فرزندشون یعنی جوجو و اشلی هم مراقبت میکردن. 1 سال بعد از اینکه فرزند دومشون یعنی اشلی به دنیا آمده بود، اونا تصمیم گرفتن که اونو به خونه مادر بزرگش یعنی مادر لیانگ بفرستن تا اینجوری بتونن از پس مسئولیت‌های رستوران و مراقبت از جوجو بر بیان. اما بعد از گذروندن 4 سال دیگه نگهداری از یه بچه بازیگوش کاری نبود که یه فرد سالمند از پسش بر بیاد و به همین دلیل بود که اشلی که الان دیگه 5 ساله شده بود و به خونه برگردونن تا با والدین خودش زندگی کنه. 9 ژانویه 2017 وقتی که دیگه شب شده بود و رستوران تعطیل شد،
اونا متوجه شدن که اشلی که توی اتاق پشتی رستوران نزدیک به خواهرش جوجو خوابیده بوده ناپدید شده. اول اطراف رستوران رو گشتن، از کارمندا سوال پرسیدن، از جوجو خواهر 7 ساله اشلی پرسیدن که آیا اون میدونه اشلی کجاست یا نه، اما هیچ کس خبری از اشلی نداشت. و در نهایت آقای لیانگ یعنی پدر اشلی تصمیم گرفت که با پلیسا تماس بگیره و گزارش مفقودی دختر 5 سالش رو به اونا بده. برای پلیسا این پرونده هم اولش شبیه به خیلی دیگه از پرونده های مفقودی بچه ها بود. یعنی یه بچه کوچیکی که ممکن بود به هوای بازی کردن از محل زندگیش دور شده باشه و گم شده باشه و یا اینکه توسط یه فرد ناشناسی دزدیده شده باشه. از اونجایی که اشلی هم فقط 5 سالش بود، مامورای پلیس به سرعت وارد عمل شدن و توی همون ساعتهای اولیه کل محدوده اطراف رستوران، پارکینگ ها، خیابون ها و حتی مناطق مسکونی نزدیک رو جستجو کردن. هوای شهر نورث کنتون سرد و برفی بود و با تاریک تر شدن هوا پلیسا خوب میدونستن که هر ثانیه تأخیر میتونه جون بچه 5 ساله رو توی سرمای شب به خطر بندازه. تصویرهای دوربینای مداربسته بررسی شدن و اطلاعیه‌های مربوط به اشلی گم شده توی سطح شهر پخش شدن. حتی شبکه‌های خبری شروع کردن به تهیه کردن گزارش و رسوندن اطلاعات اشلی گم شده به مردم. اما تمام تلاش‌های روز اول بیفایده بود و هیچ خبری از اشلی نبود. روز دوم شد، یعنی 10 ژانویه 2017. نیروهای پلیس و داوطلبا هنوز داشتن به جستجوهاشون ادامه میدادن. اونا این بار منطقه‌های وسیع‌تری رو بررسی می‌کردن و حتی خیلی از مشتریای رستوران انگ هم برای کمک کردن اومده بودن. اونا از احساساتشون در مورد گم شدن اشلی به شبکه‌های تلویزیونی میگفتن، ولی هنوز هیچ نشونه‌ای از اشلی وجود نداشت. توی خیلی از پرونده‌های گم شدن بچه‌ها، والدین و اطرافیان اولین کسایی هستن که مورد بررسی قرار میگیرن. نه به این دلیلی که لزوماً مظنون باشن، اما معمولاً چون آخرین افرادی هستن که اون بچه رو زنده دیدن. توی این پرونده هم پلیسا سعی کردن که نگاه دقیق تری به زندگی خانواده ژائو بندازن. لیانگ زمانی که نوجوان بود به آمریکا مهاجرت کرده بود و تونسته بود شهروند آمریکا بشه. ولی همسرش مینگ مینگ بعد از ازدواج با لیانگ از چین به آمریکا اومده بود و هنوز نتونسته بود گرین کارت خودش رو بگیره. صاحب 2 دختر شده بودن و ظاهراً اختلاف یا دشمنی هم با کسی نداشتن. بازجویی کردن از پدر و مادر اشلی ساعتها ادامه پیدا کرد، ولی این گره همچنان کور بود و هیچ اثری از اشلی نبود. این بازجویی‌ها نهایتاً به خواهر اشلی یعنی جوجوی 7 ساله کشیده شد. وقتی که کاراگاه‌ها با جوجو صحبت می‌کردن، از اون سوالای ساده‌ای پرسیدن و جوجو جوابی داد که باعث شد شک و تردید پلیسا به پدر و مادر اشلی بیشتر بشه. Do you know what I asked Jojo? I asked her, I said, where's your sister at? And do you know what she told me? Mommy and Daddy don't want me to tell you what happened. No way. توی همین زمان هم که پدر و مادر اشلی تحت بازجویی بودن، یه تیم دیگه ای از پلیسا مشغول بازرسی دقیق تر از داخل رستوران شدن. مامورا
بخش‌های مختلف آشپزخونه و قسمت‌های داخلی رستوران رو این بار با دقت بیشتری بررسی کردند و خیلی زود به کشفی رسیدن که مسیر پرونده رو برای همیشه تغییر داد. اشلی داخل رستوران پیدا شد، اما نه زنده. جسد اشلی 5 ساله توی واکین فریزر یا همون سردخونه صنعتی رستوران توی یه ظرف بزرگ که با نمک پوشونده شده بود پیدا شد. همون ساختمونی که تا چند ساعت قبلش والدین مدعی شده بودن از اونجا ناپدید شده. حالا دیگه پلیسا به دنبال یه بچه گم شده نبودن. اونا با یه پرونده قتل مواجه شده بودن. در حالی که بیشتر والدین وقتی که با خبر مرگ بچهشون روبرو میشن دچار شوک، ناباوری و یا حتی فروپاشی روحی میشن، رفتارای این پدر و مادر برای کاراگاه‌ها خیلی عجیب به نظر میرسید. توی ساعتهای بعد کاراگاه‌ها حین بازجویی از اونا خبر پیدا شدن اشلی رو اعلام کردن تا با دقت کوچکترین واکنش‌های اونا رو زیر نظر بگیرن. کاراگاه‌ها بارها آخرین ساعت‌های زندگی اشلی رو با اونا مرور کردن تا شاید اونا حقیقت رو بیان کنن. در نهایت بعد از ساعت‌ها بازجویی لیانگ شروع به اعتراف کرد و گفت که اصلاً فکرشو نمی کرده که این پرونده انقدر مهم بشه که پلیسا و افراد زیادی هزینه کنن و وقت بذارن تا اشلی رو پیدا کنن. اون اعتراف کرد که روز حادثه بعد از رسوندن جوجو به مدرسه به خونه برگشته و دیده که مادر اشلی یعنی مینگ به دلیل عصبانیت زیاد از اینکه اشلی وسط خونه دستشویی کرده سر این بچه 5 ساله رو 2 بار به شدت به کف زمین یا موکت کوبونده و چندین بار هم با مشت به سر اون ضربه زده. بعد از این ضربات شدید لیانگ متوجه شده که مایع سبز رنگی از دهن اشلی خارج میشه. پدر اشلی رو به حموم میبره تا مایع سبز رنگ رو از روی صورتش پاک کنه. اما توی همین لحظه متوجه میشه که بچه دیگه نفس نمیکشه و قلبش از حرکت ایستاده. تلاشای اون برای احیای قلبی یا همون CPR ناموفق بوده و بچه همون لحظه جونشو از دست داده. بعد از اون لیانگ ترسیده چون میدونسته که این حادثه وحشتناک نه تنها باعث مرگ اشلی شده بلکه باعث میشه که خانواده هم از هم پاشیده بشن و مشکلات جدیتری برای همسرش به وجود بیاد و یا حتی باعث از دست دادن جوجو هم میشه. لیان گفت که از این اتفاق خیلی وحشت کرده بوده و اولش به این فکر افتاده که جسد اشلی رو بسوزونه و یا حتی اونو به دریا بندازه. اما از این کار منصرف شده و اون رو با خودش به رستوران آورده و وانمود کرده که اشلی خوابیده. بعد از اون اونا مشغول کارهای روزمره رستوران شدن. غذا درست کردن، به مشتری‌ها رسیدگی کردن و بعد از اینکه رستوران تعطیل شده جسد اونو توی یه ظرف نمک و توی سردخونه صنعتی رستوران پنهان کردن. و بعد از اون به پلیس زنگ زدن و گزارش مفقودی ثبت کردن. اما تصور نمی کردن که پلیسا خیلی زود وارد عمل بشن. اما توی اتاق دیگه بازجویی مادر اشلی مدام اظهار بی اطلاعی از اشلی می کرد. نهایتاً پلیسا به اون گفتن که همسرش به همه چیز اعتراف کرده و بهتره که اون هم اعتراف کنه. اما مینگ فقط درخواست ملاقات با همسرش رو کرد. اون حتی از خبر مرگ اشلی گریه نکرد و وقتی که پلیسا
به اون گفتن که شوهرش نمیخواد اونو ببینه، خیلی ساده شروع به تعریف کردن کرد. فشار کاری زیاد و نگهداری از 2 بچه باعث عصبانیت اون شده بوده و دیگه تحمل شیطنت‌های اشلی رو نداشته و وقتی که از اون عصبانی شده اونو با مشت زده و اشلی هم مرده. پدر و مادر اشلی روز 11 ژانویه 2017 یعنی تنها 2 روز بعد از تماس با پلیسا بازداشت شدند. نهایتاً دادگاه مین چن یعنی مادر اشلی رو به جرم قتل به 22 سال زندان و اخراج از آمریکا محکوم کرد. پدر اشلی لیانگ ژائو به دلیل مشارکت در پنهان کردن جسد و ارائه گزارش دروغین و مانع تراشی در تحقیقات پلیس به 12 سال زندان محکوم شد. جوجو در ابتدا فوراً به سازمان بهزیستی سپرده شد و تحت حمایت قانون قرار گرفت و بعدها توسط سازمان خدمات خانواده شهرستان استارک به یک خانواده موقت سپرده شد. رستوران انگ بعد از این ماجرا تا مدت‌ها محلی شده بود برای گرفتن یادبود اشلی. بعد از این جریان هم این رستوران برای همیشه بسته شد و حتی چندین سال بعد مرکز خریدی که این رستوران توی اون قرار داشت بسته شد. پرونده اشلی ژائو یکی از تلخ‌ترین پرونده‌های کودک آزاری ایالت اوهایو شد. پرونده‌ای که با یک گزارش مفقودی شروع شد ولی در نهایت حقیقتی تلخ و آشکار کرد. اما شاید تلخ‌ترین بخش این پرونده این باشه که اشلی قربانی یه آدم ربا، یه غریبه یا یه مجرم حرفه‌ای نشد، بلکه اون قربانی خشم کنترل نشده و تصمیمای اشتباه والدینی شد که قرار بود مسئول و مراقب اون باشن. این پرونده از اون پرونده هاییه که یادآوری میکنه که مسئولیت پدر و مادر بودن فقط فراهم کردن غذا و لباس و سرپناه نیست. دوست دارم نظرتون رو برام کامنت کنین و اگه از این پرونده خوشتون اومد لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره.